خب امروز میخوایم مشکلات یه سیستم خیلی جالب رو با هم بررسی کنیم. یه کمپرسور اوپن داریم، کمپرسور دو مرحله‌ای اسکرو هست مارک مایکوم هست. کمپرسور داره با فشار ساکشن منفی 9 PSI، فشار دیسچارج 124 PSI کار میکنه. سوپر هیت 79 درجه. میگن که این سیستم 5 سال نصب شده، با این شرایط داره کار میکنه. پله پله با هم دیگه تمام شرایط رو چک میکنیم. کمپرسور کناریش خراب شده، این کمپرسور داره کار میکنه. کمپرسور کناری که خراب شده در حالت بیبار زیاد کار کرده و آسیب دیده. تمام قسمت ها رو با همدیگه یه مرور اول میکنیم. یک اکونومایزر در کنار داریم، کندانسور، اویل کولر. در این سمت چیلر خط کندانسور رو داریم میبینیم که آب چیلد واتر هست، آبی که داره توسط یک چیلر دیگه خنک میشه، وارد اویل کولرمون میشه، بدون هیچ کنترلی وارد کندانسور میشه. اکونومایزر هم داره خط مایع رو خنک میکنه، باقی گاز رو برمیگردونه به کمپرسور. نکته جالب، شما این برم دارید روغن کمپرسور رو میبینید. دمای دیسچارجمون هلوش 70 درجه هستش. سنسورامون رو نصب کردیم، تستو گیج تستومونو و داریم کنترل میکنیم سیستم رو. با همدیگه خط رو مرور بکنیم. توی این دستگاه ما 2 عدد اواپراتور داریم. یک کویل اواپراتور با اکسپنشن ترموستاتیک دامفوس داریم. یک مبدل صفحه‌ای هم اینجا داریم که روغن خنک میکنه. این مبدل صفحه‌ای دارای یک اکسپنشن والو الکترونیک اسپورلند هست. توی شرایط اولیه راه اندازی ما دمای 15 درجه روغن رو نیاز داریم. توی این دماها بریم ببینیم که درصد باز شدن اکسپنشن چقدر هست. خب شرایط کارکرد رو میبینیم. دمای ورود و خروج روغن هستش 14 15 و 1. ما میخوایم دما رو توی رنج 15 درجه نگه داریم. اکسپنشن رو دارید میبینید، دما منفی 50/2، اکسپنشن 8% باز هست. خب توی شرایط کارکرد عادی ببین الان شد 0%. ما این اکسپنشنمون 100% بازه. حالا تو شرایط کارکرد عادی هم نشون میدیم. اما وقتی که این اکسپنشن 0% میشه یا یه درصد پایینی باز میشه، سریع این دما میادش پایین، پس این اکسپنشن سریع میبنده و دمامون تامین میشه. یه چیزی در حدود 75 اسب کمپرسور هست، اما شما عملی بخواید در نظر بگیرید برای شرایط این کار کرد، حالا محاسبه باید انجام بشه، اما یه چیزی در حدود 5 تا 10 اسب کمپرسور میخواستین. خب پس ما 12 ساعت قرار این کمپرسور رو با این شرایط بذاریم کار کنه. واقعا کمپرسور بسیار مقاومی هست که میادش با ساکشن منفی 10-15 PSI و سوپر هیت 80 درجه سانتیگراد کار میکنه. فوق العاده شرایط وخیمی هست که این چیلر داره روش کار میکنه. 12 ساعت تو این شرایط کار میکنه. بعد از اون نیاز پیدا بکنه به برودت، اون وقت ما میریم دمامون میشه منفی 50 درجه دمای روغن
پس این شرایط کارکرد اشتباه هست. بر حالتی که تک کمپرسور کار میکنه، یونیت نمیتونه جوابگو باشه و دمای روغن به منفی 50 برسه، منفی 30 میرسه. یک دستگاه کمپرسور خراب شده و الان وقت این رو ندارن که تعمیر کنن، سریعا باید راه اندازی انجام بگیره. کمپرسور در دسترس نبود، ما اومدیم یک کمپرسور موازی با کمپرسور خراب داریم راه اندازی میکنیم. کمپرسور SRM Tech هست، رفکوم. یه تابلو برق موازی هم داریم جمع میکنیم براش، با سافت استارتر کار بکنه. ایراد کار اینجا هست که شما یک کمپرسور دارین که ظرفیتش درست است، یک کمپرسور دیگه دارید که مدام در حالت آنلود کار کرده و آلودگی خیلی زیادی هم توی خطمون به وجود اومده، خوردگی مکانیکی خیلی زیاد. کمپرسوری که ما انتخاب کردیم ظرفیت دقیقا برابر با این ظرفیت کمپرسور هستش، اما این کمپرسور رو باید با اینورتر راه اندازی کنیم که دقیقا دوباره چون کارفرما گفتن که زمان ندارن، مجبوریم سریعا راه اندازی انجام بدیم تا بعداً زمان وقت داشته باشیم که بتونیم اینورتر برای این کمپرسور نصب کنیم. نکته شماره 1، شما وقتی که بارهای کم دارید، مثل این 15 درجه قرار نیستش بریم تو منفی 50 درجه، دیگه این کمپرسور نباید کار بکنه. شما یه یونیت مجزا کنار این باید داشته باشید که پایین کمپرسور نصب شه. مثلا یه یونیت 50 است یا 10 است که باید حساب بشه. پس طراحی اشتباه بوده، طراحی اشتباه. کمپرسور این تعمیر بشه یا این نصب بشه مجدد خراب خواهد شد. این شرایط بسیار وحشتناک هستش. میریم سر کویل هامون. این کویل اواپراتورمون هستش، یکی از اواپراتورامون داخل خلع هستش داخل مخزن و نمیتونم الان خیلی خوب نشون بدم. کویلایی هستش که محصولمون رو خنک میکنه. خب پس این دوتا لوله روغنمون هست که اومده، سنسور دمای روغنمون هستش که اینجا نصب شده. شرایط کار بسیار وخیم هست، باید مجدد اصلاحات خیلی زیادی بر روی این دستگاه انجام بشه. متاسفانه منطق کنترل و نوع ظرفیت‌های انتخاب شده کاملا اشتباه هست. توی فیلم‌های بعدی این کمپرسور که ما انتخاب کردیم رو شرایط کارکردشون رو بهتون نشون میدم. دمایی که ما در نظر گرفتیم منفی 49 درجه هست. کمپرسور تو محدوده انولوپش کار خواهد کرد. کمپرسور رفکوم.